بسم الله الرحمن الرحیم والحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی سیدنا و نبینا ابوالقاسم المصطفى محمد و علی آل الطیبین الطاهرین المعصومین. خیلی خوش آمدید عزیزان من، جوانان و مسئولان محترم نیروی هوایی ارتش جمهوری اسلامی ایران و پدافند هوایی. دیدار سالیانه با شماها برای من به معنای واقعی کلمه خرسند کننده است. چهره‌های جوان، چهره‌های امیدوار، چهره‌های شاد و امیدبخش. شماها هر جا که باشید حضور شما امیدبخش و نعمت بزرگ خداست. تشکر میکنم از بیانات فرمانده محترم که بیانات خرسند کننده است و کارهایی که در این گزارش کوتاه آمده بود سرفصل‌های مهمی است. دنبال کردن لازم داره، تعقیب کردن لازم داره. هر اقدامی شروعش یک مسئله است و تداومش و ثباتش خیلی مهمه، مسئله دیگری است. همینطور تشکر میکنم از رزم نوازان عزیزمون. هم شعرشون بسیار خوب بود، هم آهنگشون خیلی قشنگ بود. انشالله که موفق باشن. من عرض میکنم عزیزان، یکی از نعمتهای خدا در حق این ملت این بود که ارتش کشور با ملت همراه شد. این خیلی نعمت بزرگی بود. در انقلاب اگر ارتش همدل و همراه با مردم نمیشد، و از جور دیگری میشد، مشکلات عجیبی به وجود می آمد. سران ارتش یه حکم داشتن، بدنه ارتش یه حکم دیگری داشت. هر کدامی از نیروهای ارتش نقشی ایفا کردند. نقش نیروی هوایی رو من در چند جمله عرض بکنم. نقش نیروی هوایی خیلی برجسته بود. اولین نقش نیروی هوایی در مسئله انقلاب همین قضیه 19 بهمن بود. این 19 بهمن مثل خود انقلاب بود. همچنانی که انقلاب شگفتی ساز بود، 19 بهمن هم شگفتی ساز بود. من اونجا بودم. وقتی از تو خیابان داشتن می آمدن این جوانها، بعضی افسر، بعضی درجه دار و بسیاری همافر، بنده از اون بالا توی یکی از ساختمان ها که مشغول کار بودیم دیدم، خودم رسوندم به اونجا که امام تشریف داشتن. بعد اینا آمدند و بقیه قضایا. شگفتی ساز بود معنای واقعی کلمه. هم دشمن را ناامید کرد و روحیش رو تضعیف کرد به شدت، هم انقلابیون رو شاد کرد و روحیشون رو تقویت کرد به شدت. واقعا شگفتی. در واقع آمدن نیروی هوایی، اون چند مجموعه در مجموع چند گروهان مثلا که آمدن توی مدرسه ایستادند و سرود خواندند و سلام کردند به امام، این یک رزق لایحتسب بود برای انقلاب و برای مبارزین و برای امام بزرگوار. و من یتق الله یجعل له مخرجا و یرزقه من حیث لا یحتسب. این حقیقتا رزق لایحتسب بود.
این یک مرحله بود. مرحله بعد واقعی شب 21 بهمن بود که این کمتر گفته میشه. شب 21 بهمن نیروی هوایی مورد تهاجم تانک ها قرار گرفت به خاطر انتقام همین مسئله. خب مردم البته رفتن به کمکشون، اونا هم ایستادن محکم و سلاح‌های تو انبار رو دادن دست مردم رو مسلح کردن و غلبه کردن. تفنگ و جسم و فداکاری بر تانک و تشکیلات به شدت خشمالودی که به سراغ بچه‌های نیروی هوایی آمده بود غلبه کرد. این هم یه مرحله. من اون شب هم کاملا یادمه جوانهای کشور تو خیابونها، از جمله تو خیابان ایران که ما اونجا بودیم، راه میرفتند و فریاد میزدن که نیروی هوایی رو دارن قتل عام میکنن، بریزید مردم، بیایید فلان. میرفتن جوانها به کمک نیروی هوایی. این هم یه مرحله. یه مرحله دیگر مسئله افشای توطئه کودتای پایگاه همدان، پایگاه شهید نوژه بود. اونم افشای توطئه به وسیله یه افسر نیروی هوایی شد. یه افسر جوان خلبان نیروی هوایی که من بعدها دیدم، جانبازم شده بود بعدها در دوران جنگ، اون افسر رو دیدم. او آمد پیش من سحر نصف شب تقریبا در منزل ما و گفت که چنین قضیه است و بناست. ما هم باور نمی کردیم این جوان نصف شب خودش رو، حالا داستانش مفصله، به اینجا اونجا به در و دیوار زده بود که شاید بتونه دستش برسه به امام خبر بده. نشده بود. بهش گفته بودم برو پیش فلانی. آمد پیش من و گفت که قضیه اینه. اینها خسته، افتاده، کوفته، ترسیده. آمد، منم عناصر اطلاعاتی رو احضار کردم، بهشون گفتم اینجور داره میگه. رفتن همون روز، یعنی فردای اون روز قرار بود کودتا عملیاتی بشه در تهران. یه جوان نیروی هوایی خنثی کرد همه اینا رو. اینا چیزایی است که جزو تاریخ ماست. متاسفانه تاریخ انقلاب و تاریخ حوادث و نقش‌آفرینی‌های عجیبی که در این انقلاب شده برای خیلی‌ها ناگفته و ناشنفته است. من پای نیروی هوایی این حساب میکنم، به حساب نیروی هوایی می‌نویسم این حرکت بزرگ را، این کار عظیم رو که انجام داد. یه مسئله دیگر مسئله جهاد و خودکفایی است. جهاد و خودکفایی ابتکار نیروی هوایی بود. یعنی به خود من هم که اون وقت من تو وزارت دفاع بودم و مسئول کارهای نظامی بودم از طرف شورای انقلاب، خود ما هم پیشنهاد نکردیم، اونا پیشنهاد کردن. گفتن ما میتونیم یه تشکیلاتی درست کنیم به نام جهاد و خودکفایی، اسمش هم خودشون گذاشتن. ما تایید کردیم، تصویب کردیم، پشتیبانی کردیم. بلا کار رو خود جوانای نیرو هوایی کردن، توشون افسر بود، توشون همافر بود. یه جمعی شدن و شروع کردن به تلاش کردن و جهاد خودکفایی در ارتش راه افتاد که خب شماها فنی هاتون لااقل میدونید که جهاد خودکفایی چه کار بزرگی رو در طول این چند دهه انجام داده در کشور. این هم یکی از آثار و خصوصیات نیروی هوایی. یک مسئله، اولین واکنش کوبنده در جنگ تحمیلی رو نیروی هوایی انجام داد. روز دوم جنگ، یعنی روز اول که خب اونو حمله کردن، فردا یا پس فرداش بود، اون تعداد سورتی شگفت آور حمله به بغداد کرد و حمله به عراق کرد که همه اصلا متحیر موندن. دشمن انتظار نداشت. ما هم امکاناتمون فوق‌العاده کم بود، خیلی کم بود.
یه مقدار امکانات نداشتیم، یه مقدار امکانات نمیشناختیم، داشتیم نمیشناختیم، فرماندهان ما بلد نبودن هنوز. در این حال مثلا یک رقم بالا یا 140 سورتی یا بیشتر در یک روز رفتن عراق رو در پاسخ به بمباران فرودگاه‌های ما، فرودگاه‌هاشون و اینجا اونجاشون رو بمباران کردن. اولین حرکت کوبنده از طرف ارتش و نیروی هوایی اتفاق افتاد در جنگ تخمینی. بعد هم در طول جنگ فعالیت‌های ارتش، حالا یه نمونهش بلفجر 8، خدا رحمت کنه شهید ستاری رو، که خب شهید ستاری افسر فنی بود، اون وقتم مسئول فنی بود در نیروی هوایی، هنوز فرمانده نیرو هم نبود. کاری کرد در بلفجر 8 که رزمندگان اروند رو عبور کردن و از اروند رفتن اون طرف و فاو رو گرفتن و اون قضایای مهم که واقعا دنیا رو تکون داد اون حرکت. اونجا شهید ستاری و همکارانش چند شبانه روز خواب به چشمشون نیامد. این طرف این پدافندها رو، دستگاه پدافند رو هی از اینجا منتقل می‌کردن به اون طرف، از اونجا منتقل می‌کردن به اون طرف، هی شلیک می‌کردن، هواپیما مینداختن، جاشون رو عوض می‌کردن برای که هدف قرار نگیرن. کار فوق‌العاده‌ای کردن، اصلا قابل توصیف نیست. اینا رو باید شماها، اونایی که اهل قلمن، اونایی که اهل گفتنن، اونایی که اهل سرودنند، اینا رو باید بسرایند، اینا رو باید بنویسن. اینا کارهای خیلی بزرگی است که انجام گرفته. ملت ما هم غالبا جوانهای ما یعنی خبر ندارن از اون چی که اتفاق افتاده. این یه نمونهش حالا بلفجر 8 بود، در موارد دیگر هم مواردی اتفاق افتاده. ساخت هواپیما، اولین هواپیمایی که هواپیمای جنگی که ساخته شد در کشور تو نیروی هوایی ساخته شد. من اومدم بازدید کردم اونجا، دیدم. و هواپیمای 2 کابینه، البته با استفاده از هواپیمایی که داشتیم یه چیزی رو به تغییراتی دادند و کاری کردند و ساخت هواپیما در داخل کشور شروع شد، ساخت جنگنده. این کار در نیروی هوایی انجام گرفت که مهم بود. بعدم تا این اواخرم که کارها ادامه داشته. این آخرین کار پشتیبانی از مدافعان حرمه که کار بزرگی انجام گرفت در این زمینه، هم کار بزرگی انجام. خب این حالا بخشی از گذشته شما جوون هاست. خیلی از شما که دارید این حرفا رو میشنوید اون روزا رو ندیدید، درک نکردید، یعنی به دنیا نیامده بودید، اما اتفاق افتاده. این تاریخ شماست، این گذشته شماست، این هویت شماست. این هویت رو هر چی میتونید حفظ کنید. من میگم مهمترین کارها که همه این چیزایی که من گفتم و 10 برابر این ناشی از اون هست، مهمترین اینها عبارت است از انسانسازی، نیروی انسانی، قوت هویت و شخصیت یک جمع و انسانهایی که اون جمع رو تشکیل میدن. این از همه چی مهمتره. انسانسازی کنید. تو نیروی هوایی یه جوانی مثل شهید بابایی درست شد، مثل شهید ستاری درست شد، مثل بقیه شهدایی که فراوانند، شهدای بزرگ، و همه اینها به برکت انقلاب اسلامی بود. اینها در رژیم طاغوت استعدادها وجود داشت اما به فعلیت نمیرسید. اونی که توانست مسها رو تبدیل کنه به طلا، اونی که توانست به کلی عنصرها رو تغییر بده و جابجا بکنه و انسانها رو تبدیل کنه به یک چنین شخصیت‌های برجسته، او انقلاب اسلامی و حرکت عظیم ملت ایران بود. خب من برداشت و تلقیم از مسائل گوناگون کشور امروز
تلقی است که در صحبت‌های من کاملا منعکسه، همه شنیدید. من تلقیم تلقی خوشبینانه است، نه اینکه حوادث رو نمیشناسم، نمیدونم، گرفتاری‌ها رو نمیدونم، گرانی‌ها رو نمیبینم. چرا؟ اینا همه چیزای واضحی است. اطلاعات و خبرها به ما هم خیلی بیشتر از خیلی جاهای دیگه میرسه. اما مجموعاً وقتی نگاه میکنم میبینم ملت ایران امروز مثل یک قهرمان، مثل یک شخصیت برتر در مقابل یک جبهه خصم، دشمن خبیث، حیله‌گر ایستاده. میدانه میخواد چه کار کنه. مهم اینه ما میدانیم دنبال چی هستیم. آرمان ها برای ما روشنه، هدف ها روشنه. ملت ایران با همه قدرت پشت این انقلاب، پشت این نظام ایستاده. خب یه جاهای گله‌مندی هم هست، یه جاهای ناراحتی هم هست، توقعات هم هست، اما این گله‌مندی ها، این توقعات هرگز موجب نشده که ملت ایران از استقلال، از عزت، از سرفرازی که به وسیله انقلاب به دست آورده روگردان بشه و روگردان نخواهد شد. ما اینجا همه وظیفه داریم. من تصویرم اینه، شما یک کوهنوردی رو فرض کنید که از یک گردنه داره میره بالا. بخش مهمی از این گردنه سخت رو و لغزان رو و پیچ در پیچ رو و خطرناک رو رفته بالا. بخش مهمی. تهدیدها زیاد بوده، در مقابل تهدیدها مقاومت کرده، رفته. باید برسه به قله. تا به قله نرسه تهدیدها هست. به قله که رسید تهدیدها دیگه بی اثر میشه. باید همه همت کنند. مخصوص نیروهای مسلح نیست، مخصوص نیروی هوایی نیست، مخصوص بخشی از جامعه به بخشی از مسئولیت‌ها به بخشی از جوان‌ها نیست. همه در هر جا که هستن باید همت کنن، کار کنن، تلاش کنن، وظایف خودشون رو تشخیص بدن، این مجموعه جدول وظایف را پر کنن. این خانه‌های جدول اینجوری پر میشه. شما وظیفه خودتو انجام میدی، یه خانه رو پر میکنی، دیگری خانه بعدی رو پر میکنه، دیگری خانه خودش رو پر میکنه. جدول این وظایف وقتی پر شد کار انجام میگیره، تحقق پیدا میکنه، به مقصود میرسه. این وظیفه هم است. کار دشمن دلهره افکندنه. دشمن کارش این، دلهره بندازه، بترسونه، ناامید کنه. این کار دشمن، کار شیطانه. مال امروز هم نیست، همیشه بوده در طول تاریخ و در طول تاریخ اسلام. انما ذالکم الشیطان، قرآنه، انما ذالکم الشیطان یخوف اولیاءه. این شیطانه که دوستان و پیروان خودش رو میترسانه. فلا تخافوهم و خافون ان کنتم مؤمنین. شما که مؤمن هستید از اولیاء شیطان، از پیروان شیطان، از قدرت‌هایی که قدرت‌های شیطانی هستن نترسید. از من بترسید. از انحراف از صراط مستقیم بترسید. اگر کسی از صراط مستقیم منحرف شد این ترس داره، چون وقتی شما از جاده مستقیم و صحیح و خوب و درست منحرف شدید میافتید تو بیابان. از این بترسید، اما از دشمن اصلا نترسید. از دشمن نترسید. یه جا دیگه فلا تخشوهم واخشون قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فقالوا حسبنا الله و نعم الوکیل. اینا ببینید آیات قرآن درس زندگی است، درس پیشرفته. بعد از جنگ احد که خب مسلمان ها شهید دادند و کسی مثل حمزه سید الشهدا به شهادت رسید، افراد دیگری شهید شدند، مجروح شدند، زخمی شدند.
جنگ تمام شد، بالاخره روز تمام شد و جنگ تمام شد. برگشتن مدینه، همین دم مدینه بودن، همون بیرون مدینه بودن، در محل احد. برگشتن مدینه، حالا یه عده زخمی، یه عده ناراحت. دشمن که از مدینه دور شده بود، چون در مرحله آخر بالاخره مسلمان‌ها ضربه زدن به دشمن، دشمن رو دور کردن. دشمن که از مدینه دور شده بود، یه نقشه‌ای به خاطرش رسید و اون این بود که حالا که مسلمان‌ها برگشتن مدینه و شمشیرها رو زمین گذاشتن، اینا برگردن یک بارگی حمله کنند و قضایا رو تمام کنن. و برای اینکه دلها رو خالی کنن و بترسونن، خبر رو هم به شکلی درز دادند که الان دشمنان میریزند و اینا که مردم بترسند و یه عده‌ام که مجروحن، یه عده‌ام که خستن. قال لهم الناس ان الناس قد جمعوا لكم. آدما نفوذی ها آمدن تو مردم گفتن که بله، لشکر بیرون مدینه منتظرن که حمله کنن به شما. فخشوهم، بترسید، پدرتون در میاد، پدرتون در آمده است. بعد پیغمبر فرمود که اون کسانی که امروز در احد زخمی شدند، فقط اونها باید شمشیر دست بگیرن بیان بیرون، دیگران حق ندارن بیان. ببینید اینها، شما زخمی شدید، همین شما که زخمی شدید، مجروح شدید، شما باید شمشیر دست بگیرید بیایید بیرون. یه عده‌ای زخمی شده بودن، مؤمن بودن دیگه، به پیغمبر ایمان داشتن، قبول داشتن پیغمبر رو، شمشیر دست گرفتن، رفتن بیرون. با اون جمعی که در نزدیکی مدینه، حالا مثلا نیم فرسخی، یه فرسخی اجتماع کرده بودن، درگیر شدن. پدر اونا رو در آوردن. فانقلبوا بنعمت من الله و فضل لم یمسسهم سوء. اولش گفتن قالوا حسبنا الله و نعم الوکیل، بعد رفتن فانقلبوا، برگشتن به نعمت من الله و فضل. هم غنیمت آوردن، هم شکست دادن دشمن رو، هم غنیمت گرفتن و سرافراز برگشتن. این منطق اسلام. اونی که شما رو وادار میکنه که بترسید، مایوس بشید، ناامید بشید، او شیطان. امروز این شیطان ها از طریق رادیو و تلویزیون و فضای مجازی و شبکه‌های اجتماعی و امثال اینا مرتب مشغول کاره برای که بترسید. نه، نترسید. فلا تخافوهم، از اونها نترسید، از انحراف از راه خدا بترسید که اگر چنانچه از راه مستقیم انحراف پیدا کردیم، سرنوشت ما سرنوشت کشورهایی است که زیر بال آمریکان، سرنوشت عربستان، سرنوشت رژیم شاه. همه امکانات کشور متعلق به دشمن و ملت ذلیل در مقابل دشمن، بی پناه در مقابل دشمن. خب من احساس میکنم که این 19 بهمن یک احساس وظیفه تسلط بر نفس و احساس قدرت رو به ما میده. روز 19 بهمن هم همینجور بود. 19 بهمن اون جوانایی که پاشودن آمدن با امام بیعت کردن از نیروی هوایی، اینها خب تهدید میشدن دیگه. اون روز تهدید بود، اون روز هنوز رژیم طاغوت سر پا بود. اینا آمدن، بر ترس خودشون غلبه کردن، به خدا امیدوار شدن، از شیطان نترسیدن. پنهانم نبود. من یادمه، این کاملا جلو چشممه، کارت‌هاشون رو، خیلیاشون کارت‌های شناساییشون رو از جیبشون در آورده بودن، اینجوری سر دستشون گرفته بودن. یعنی ما اینیم، اگه میخواید ما رو بشناسید بشناسید. بر ترس غلبه کردن، امید به خدا رو از دست. امروز هم چاره ملت ایران و حرکت عظیم ملت ایران اینه، از جمله شما عزیزان. خب این راهپیمایی 22 بهمن هم همینجور خواهد بود. حالا من درباره راهپیمایی 2-3 نکته بعد عرض خواهم کرد. راهپیمایی 22 بهمن به معنای واقعی کلمه دشمن شکنه، مظهر حرکت ملی است. 40 سال هر 22 بهمن این ملت میان توی خیابان
نه فقط در تهران، در همه شهرهای کشور، نه 10,000 تا 20,000 تا، جمعیت‌های انبوه و عظیم، در یه موارد جمعیت‌های میلیونی. امسال بنده معتقدم این حرکت پرشکوه‌تر هم خواهد شد از سالهای قبل. رژیم آمریکا تجسم شرارته به معنای واقعی کلمه، تجسم خشونته، بحرانسازه، جنگافرینه. نه فقط امروز، در طول این سالهایی که حالا ما یه مقدارش رو از خودمون شاهد بودیم، یه مقدار هم خوندیم اینجا اونجا، حیات رژیم آمریکا از اوائل، حالا نمیگم اون اول نه، وقتی که استقلال پیدا کردن از انگلیس، اون وقت رو نمیگم، بعد از مدتی حیاتشون به این بوده که دست اندازی کنن به اینجا اونجای دنیا برای حفظ و ایجاد و کسب منافع خودشون. ملت ها هیچ زیر پا له بشن، اصلا مظهر شرارته. وقت این به جمهوری اسلامی و ملت ایران اهانت میکنه، به ملت ایران گله میکنن که چرا ملت ایران میگن مرگ بر آمریکا. اولا بنده این رو برای حضرات بزرگان آمریکایی روشن کنم، مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر ترامپ و جان بولتون و پومپئو، مرگ بر اینا، یعنی مرگ بر سردمداران. ما به مردم آمریکا کاری نداریم. مرگ بر آمریکا یعنی مرگ بر شما چندتایی که اون گروهی که دارید اداره میکنید کشورتون رو. مراد اینه. حالا در این دوره اینان، در دوره دیگر هم دیگران. بحث ملت آمریکا نیست. ثانیاً تا وقتی که دولت آمریکا و رژیم آمریکا همین شرارت، همین دخالت، همین خباثت، همین رذالت رو در اعمال خودش داره، این مرگ بر آمریکا از دهان ملت ایران نخواهد افتاد. این روزها خب در کشور صحبت اروپایی ها و پیشنهادهای اروپایی است. من توصیم اینه که به اروپایی ها اعتماد نکن. در مورد آمریکا من از 2-3 سال پیش که این بحث‌های مذاکرات مربوط هسته‌ای برقرار بود، دائما هم خصوصی به مسئولین میگفتم، هم در جلسات عمومی، در سخنرانی ها مکرر گفتم من اعتمادی ندارم به اینا اعتماد نکنید، به اینا اطمینان، به حرفشون، به قولشون، به امضاشون، به لبخندشون اعتماد نکنید، اینا مورد اعتماد نیستن. خب حالا نتیجه این شده که مسئولینی که اون روز مذاکره میکردن خودشون امروز دارن میگن آمریکا غیر قابل اعتماده. از اول بایستی این غیر قابل اعتماد بودن رو تشخیص میدادن، حرکت میکردن. امروز هم دارم راجع به اروپا میگم غیر قابل اعتمادن. نمیگم درباره مسائل مورد ابتلا و اینها ارتباط نداشته باشید، نه، بالاخره ما دولتی هستیم، یا حکومتی هستیم، الحمدلله مقتدریم، توانایی داریم. بحث در این نیست، بحث در این است که به اینها با چشم بدبینی نگاه کنید. اینها به هیچی پابند نیستن. ببینید توی خیابان‌های پاریس مردمشون رو دارن کور میکنن. مردم تظاهر کننده‌ای که تو خیابان‌های پاریس دارن حرکت میکنن،
به وسیله نیروهای مسلح دولت فرانسه مورد تهاجم قرار میگیرن، بسیاری کور میشن. یعنی اینجور با مردم به خودشون رفتار میکنن. اون وقت از ما مطالبه حقوق بشر میکنن. شما چه کاره اید با حقوق بشر؟ چه نسبتی دارید شما که از یک کشور دیگه، از یک ملت دیگه مطالبه حقوق بشر کنید؟ شما اصلا میشناسید حقوق بشر رو؟ نه امروز میشناسن، نه در گذشته میشناختن، نه در تاریخشون میشناختن. اینا اینجوریه. یعنی با کمال وقاحت میایستن یه چیزی رو مطالبه میکنن، طلبکاری میکنن، با لحن خیلی خودخواهانه و تکبر آمیز هم ملاحظه میکنن. اینها نمیشه به اینا اعتماد کرد، نمیشه به اینا احترام گذاشت. اینا اینجوری هن. ما دیدیم دیگه بارها تو این قضایای مختلف، فرانسه یه جور، انگلیس یه جور، اون یکی یه جور، اون یکی یه جور، هر کدوم یه جور، رفتارهاشون اینجوری است. خب البته ارتباط با همه دنیا به جز یه چند تا استثناء ما داریم و خواهیم داشت، بازم خواهیم داشت. لکن بایستی بدانیم که با کی طرفیم، با کی مذاکره میکنیم، با کی قرار میبندیم، بر سر چی قرار میبندیم. این هم یک مطلب. اما در مورد راهپیمایی در 22 بهمن یکی از شگفتی سازی های انقلاب اسلامی است. واقعا شگفتی سازی، مثل خود انقلاب. جشن سالانه انقلاب ها در دنیا رو شما اونایی که حالا انقلابی کردند و جشن انقلاب میگرفتند و سالانه میگرفتند دیده بودیم ما تو تلویزیون لااقل، که یه چند نفر اونجا وایسن اون بالا و نیروهای مسلح بیان راه برند و رژه برند و فقط همین. جشن این بود. اینی که مردم بیان توی خیابان‌ها در هوای سرد زمستان، که حالا شانس ملت ایران انقلابشون هم تو بهمن بوده که هوا سرد است و برف است و برف باشه، باران باشه، سرد باشه، بیان توی خیابان چند ساعت این جمعیت‌های عظیم مردم راه برن، سخنرانی گوش کنن. این 40 سال هم این کار ادامه داشته باشه. بحث 1 سال و 2 سال که نیست، امسال سال 40. خود این یکی از معجزاتی که از شگفتی سازی های انقلاب عظیم اسلامی است. خب این بایستی با قدرت تمام ادامه پیدا کنه. این دشمن شکنه، خود این دشمن رو مرعوب میکنه. این نشون دهنده عزم ملی است، عزم ملت ایران رو نشان میده، نشون دهنده حضور عمومی ملت ایران در صحنه است. حضور ملت در صحنه شکننده است برای دشمن. این حضور 22 بهمن نشان دهنده حضور عمده است، نشان دهنده وحدت ملی است. وحدت ملی. اختلاف سلیقه وجود داره، اما وقتی که پای انقلاب است و پای 22 بهمن است و پای نظام جمهوری اسلامی است، این اختلاف سلیقه ها رنگ میبازه، همه میان در کنار هم. من اینجا یه سفارشی هم بکنم. گاهی توی راهپیمایی 22 بهمن دیده میشه که مثلا جناب عالی از فلان آقا خوشتون نمیاد، اونم آمده تو راهپیمایی مثل شما، بنا میکنید علیه او تظاهرات کردن و شعار دادن. این درست نیست. اختلاف نظرتون خیلی خوب، یه اختلاف نظری است، بالاخره شما اونو قبول نداری به هر دلیلی، فلان مسئول رو، فلان رئیس رو، فلان آقا رو شما قبول ندارید، خیلی خوب، اشکال نداره. اما جایی تصفیه حساب راهپیمایی 22 بهمن نیست. اینو من توصیه میکنم به همه. مواظب باشید، شعارهای خودتون رو بدید، کارهای خودتون رو بکنید، مبنای خودتون رو اگر مبنای منطقی است حفظ کنید، اما راهپیمایی رو مظهر اختلافات قرار ندید، مظهر درگیری و اینها قرار ندید. بگذارید این حرکت عظیم که نشان دهنده عزم ملی و حضور ملی و وحدت ملی است،
همینجور با همین عظمت باقی بمونه. عزیزان من، فردای ملت ایران از امروز ملت ایران به مراتب بهتره و فردای نیروهای مسلح جمهوری اسلامی از امروزشون به مراتب بهتره و فردای شما جوانهای عزیز که بناست جای گذشتگان رو شماها پر کنید و بهتر از اونها و یه پله بالاتر از اونها حرکت کنید، فردای شماها از امروزتون به مراتب بهتره. همه به خدا توکل کنید، همه تلاش کنید، همه در هر جا که هستید احساس مسئولیت و وظیفه کنید و به اون وظیفه عمل بکنید. خدای متعال هم با نظر لطف به شما خواهد نگریست و راه رو جلوی شما انشاءالله باز خواهد کرد. و السلام علیکم و رحمت الله.